افسانه‌های جالب، قصه‌های رنگین، دلیری و چالاکی قهرمان‌های افسانه‌های خلق تاجیک در برنامه خواب شیرین برای بچه‌های عزیز و شیرین از رادیوی تاجیکستان. سلام نبیره های عزیز، انا باز وقتی افسانه خوانی رسید. امشب من به شما از کتاب افسانه های خلق تاجیک یک افسانه عجایبی گورزاد را میخوانم. بود نبود یک مرد صیادی کمبغل بود. یک روز در عائله وی یک دخترک زیبای تولد شد. زن و شوهر از بس که فرزندی دیگر نداشتند، دختری یکه و یگانه شان را با مهر و محبت تربیه می‌کردند. چند سالها گذشتند. دختر کلانکک شد. زن و شوهر مصلحت کردند و دخترچه‌شان را به مکتب ماندند. دختر یک چند سال خواند. روزی دختر از سر دیوار به کوچه چشم انداخته جوانی پهلوانی را دید و دلش لرزید و نسیم جان آفرین را شنیده حلاوت برد و در باطنش گرمی طغیان کرد و آن دم در قد او فرزند پیدا شد. دختر این سر را به کسی نگفته با خاطر پریشان و دل آزرده گشتن گرفت. حادثه را یک کمپیر زلپای برد و پیش پادشاه رفته گفت: ای پادشاه عالم، ای سلطانی با کرم، در ملک پاک شما یک حادثه ناپاک رخ داده است. دختری شوهر ناکرده حامله شده است. عاقبت این بخیر نه، فلاکت میخیزد. پادشاه در غضب شده دختر را آورانده دو جلاد را جیغ زده امر کرد: این دختری بدجنس را برده کشته گرانید، در روی زمین من نام و نشانش نماند. جلادها دختر را به قبرستان برده کشتنی شده پرده را از رویش گرفتند. به حد نازنین که مثلش را هیچ ندیده بودند. حیران شده مصلحت کرده بازار رفته یک برچه را خریده آمدند. بره را کشته کرته دختر را کشیده به خون بره جولاندند و اگر بخت مدد کند روی فرزندت را میبینی گفته دختر را زنده به درون قبر در آورده 2-3 ساله آذوقه آورده پیشش مانده رفتند. کرته خونالود را باشد برده به پادشاه نشان داده بعد به پدر و مادر دختر دادند. پدر و مادر بیچاره خون فرزند نامرادشان را دیده کرتهش را به چشمانشان مالیده روزهای زیاد زار زار گریه کردند و بالاخره به تقدیرشان تن دادند. چند وقت گذشت. پدر دختر روزی از پیش گله اسبان گذشته ایستاده نگاه کرد که همه اسبها فربه‌اند و یک بیتل خراب است. حیران شده گلبان را جیغ زده پرسید که اینجا آب و علف فراوان، همه بیتل ها فربه شدند، برای چی یک همین بیتل خیلی خراب است؟ ای بابا، عجایب سیره. همین بیتل هر روز وقتی پیشین گم شده می رود. یک روز از عقیبش پاییده رفته به بالای یک قبر کهنه یک پهلو زد. از درون قبر یک کودک برآمده او را مکید و باز به قبر در آمده رفت. وای دختر یا پسر؟ پرسید صیاد.
اینش را نمیدانم، جواب داد گلبان. صیاد روزی دیگر یک جفت بجول و یک تا لخته گرفته برده به سر همون قبر ماند. بعدی چند وقت آمده دید که کودک بجول را برده است. فهمید که پسر. در رفته سر و تنی خوشروی دزانده آورده به بالای قبر ماده رفت. بچه برآمده دید و در آمده به مادرش گفت: ای مادر، یک چیزی خوشروی کدامی آورده مانده رفته است، گیرم یاندی؟ گیر، گفت مادر. بچه لباس را گرفته در آمد. مادرش به او پوشاند. بسیار زیبید. به دل صیاد علف افتاد و روز دیگر یک توده بچگان را جمع کرده به قبرستان برده فرمود که بازی کنند. بچه ها هر خیل بازی ها کردند. آواز آنها به گوش بچه در گور رسید. بچه برآمده نگاه کرد و به پیششان آمد. جره ها، گفت، من هم همراهتان بازی کنم؟ بچه ها قبول کردند. آنها گوشتین می گرفتند. یک دهقان بچه غفصی کلان همه را غلطاند. نوبت به این بچه رسید. خسته میان دهقان بچه را سهلکک داشته بود که میانش درد کرده داد گفت. بچه ها ترسیده بازی را خوابانده به پیش صیاد رفته گفتند که از یک گور یک بچه برآمد، زور مایان را قریب معیوب کرده بود. این واقعه در تمام شهر آوازه شد. مردم جمع شده در گرد قبرستان خرگاه زدند. بچه آواز مردم را شنیده برآمده دید و فرآمده به مادرش گفت که ای مادر، در اینجا آدم بسیار جمع شده است و گوشتین گرفته ایستادند. مادرش گفت میلش، به پیش آنها رو، احتمال بابایت آمده است و تو را گرفته بردن میخواهد. اگر روی هر سری چند وقت آمده از حال من خبر گرفته است. افسانه های جالب، قصه های رنگین، دلیری و چالاکی قهرمان های افسانه های خلق تاجیک در برنامه خواب شیرین برای بچه های عزیز و شیرین از رادیوی تاجیکستان. شیرین برام